ندای درون خوش آمدید. من دکتر فوجان زینی، روان درمانگر و مشاور خانواده هستم و همونطور که میدونید این برنامه ایسمال شما و رابطه های بین زن و شوهر و فامیل و روابط عاطفی شما رو معمولاً راجبش صحبت و گفتگوی میکنیم. امشب خیلی خیلی خوشحالم که مهمان عزیزی رو در کنار خودم دارم، خانم دکتر ژانت آفاری. خیلی ممنونم که لطف کردیم. ممنونم از دعوتتون، خیلی محبت کردیم. خانم ژانت آفاری استاد تاریخ و پژوهش‌های زنان هستند در دانشگاه کالیفرنیا سانتا باربرا، یو سی سانتا باربرا. ایشون نویسنده کتاب‌های متعددی هستند، کتاب تاریخ مشروطه که از دانشگاه کلمبیا در حقیقت چاپ شده، کتاب میشل فوکو و انقلاب ایران که از شیکاگو یونیورسیتی پرس چاپ شده، و کتاب خیلی خیلی جالبی که امشب اتفاقا راجبش قرار صحبت بکنیم، سیاست‌های جنسی در ایران مدرن که از کمبریج یونیورسیتی چاپ شده. فعالیت‌های متعدد آکادمیک از جمله پاست پرزیدنت اف اینترنشنال سوسایتی فور ایرانیان استادیز که بزرگترین سازمان آکادمیک ایران شناسی در دنیا هستند، و ایشون ازدواج کردن و یه دختر نازنینم داریم و نوه کوچولو نازنینم داریم. نوه خیلی نازنین به اسم لیلا. لیلا هست. خیلی خیلی مبارکتون باشه. خیلی دست داریم. من خیلی خوشحالم خانم دکتر آفاری. من در حدود تقریبا میتونم بگم 3 یا 4 ماهه که افتخار آشنایی با شما رو داشتم، و زمانی که باهاتون آشنا شدم تازه زمانی بودش که کتاب شما انتشار پیدا کرده و به چاپ رسیده بود، و یادمه که قبل از اینی که با شما آشنا بشم در به در ما دنبال این کتاب میگشتیم، چون یکی از دوستانمون راجع به صحبت کردن و تو amazon.com دنبالش میگشتیم و نمیتونستیم پیدا کنیم. وقتی خودتون دیدم فهمیدید که دیگه آماده شده. من این کتاب رو برای دوستان دوست دارم که نگاه بکنین. اسم انگلیسیش هست Sexual Politics in Modern Iran و همونطور که گفتیم کمبریج یونیورسیتی پرس این رو چاپ کرده و الان در amazon.com وجود داره و میتونه اشخاص بخرن. البته به زبان انگلیسی هست، ولی یکی از واقعا بهترین کتاب هایی که در قرن معاصر من میتونم بگم خوندم راجع به تاریخ. دکتر آفاری، من واقعا از تاریخ بدم میاد و شما باعث شدین که من خوشم بیاد. یعنی وقتی که داشتم این کتاب رو میخوندم نمیتونستم بذارمش پایین، هی خوشم میومد و احساس میکردم خیلی از مسائلی رو که ماها تا حالا علنا حس کرده بودیم رو داشتین توی این کتاب توضیح میدادین. و قسمت دیگه‌ای که برای من خیلی جالب بود اینه که و بیشتر میخوام راجع به صحبت بکنم اینه که یک سری مواردی هستش که به نظر ما در دنیای مدرنیزه حتی غرب وجود داره که من همیشه فکر میکردم هیچ وقت در ایران نیست، و بعد در خوندن کتاب شما میدیدم در یک حالت و روز دیگه‌ای چقدر در تاریخ ما به یک عنوان دیگه‌ای بوده. حالا قبل از اینی که به اینها برسم، چون انقدر ذوق و شوق دارم که میخوام حتما با اونها باشم، اگر اجازه بدین یک سمیناری هستش که من با دوستان و بینندگان عزیزمون با هم دیگه گفتگوی راجع به این سمینار داشته باشیم تا بعد دیگه تمام زمانمون رو بدیم به دکتر ژانت آفاری و Sexual Politics in Modern Iran. دوست دارم که حتما خودکاراتون رو بردارین و این زمان به خصوص رو در تاریخ رو حتما برای خودتون بگذارین. یک شنبه 13 سپتامبر ساعت 1 تا 5 بعد از ظهر یک سمیناری خواهیم داشت از طرف کانون پرورش روان برای شما عزیزان که در حقیقت پرورش سالم نوجوانانه. همونطور که میدونین نوجوانان پرورششون بسیار مشکله، برای دورانی رو خودشون دارن طی میکنن که برای اونها مشکله و برای تمام پدر مادرها هم این زمان بسیار مشکله. یعنی هر کاری که کردیم از کودکی تا تقریبا 13-15 سالگی یواش یواش داره خودش رو نشون میده و اونها هم در دوران بلوغ هستن، هورمون ها اساسی داره کارهای خودشو میکنه و طریق برخورد خیلی خیلی متفاوت میشه. و خانم آفاری، من اینو خیلی مشخصه برام که برای خانواده های ایرانی وقتی که فرزندانشون اینجا دارن بزرگ میشن و کاملا در فرهنگ جدیدی دارن بزرگ میشن، برای ما مشکله که بتونیم این فرهنگ رو در کنار هم بیاریم.
در نتیجه دوست دارم که حتما با شما در رابطه با پرورش سالم برای نوجوانانتون صحبت کنیم. البته هدیه‌ای هم برای نوجوانتون داریم، در نتیجه حتما اونها رو بیارین. یک هدیه کوچکی برای هر کدومشون داریم، اونها و همه با هم در سالن خواهیم بود، یه مقدار صحبت میکنیم و بعد نوجوانان میرن در یک سالن دیگه، اونها با خودشون گروه خواهند داشت، با پدر و مادرهای عزیز ما هم گفتگوی خواهیم داشت با اینکه چجوری صحبت بکنن. خود من، خانم نسرین برخورداری و خانم لادن صفتی در کنار شما خواهیم بود. یک مهمان خیلی خیلی سپشال و ویژم خواهیم داشت. این عزیز در پرول آفیس و استیت و در زندان ها کار کردن و سالیان ساله که میبینن که بچه های ما، نوجوانان ما به دلایل مختلف، شاید به خاطر حتی ندونم کاری، به زندان ها افتادن و قبول کردن که بیان و با شما عزیزان صحبتی داشته باشن و راه و فن این رو که چطور چه کارهایی بکنیم که فرزندان ما به اون سمت نرن کمک میکنن و گفتگویی خواهند داشت. پس آماده این خودکارها رو برداشتین. در ضمن این سمینار برای شما عزیزان رایگان خواهد بود، ولی خب به خاطر اینکه کانون پرورش روان مؤسسه غیر انتفاعی هست، مشخصا ازتون درخواست خواهیم کرد که همت عالی اگر مایل هستید به این سمینارها کمک بکنید. یک شنبه 13 سپتامبر ساعت 1 تا 5 بعد از ظهر، کرکاف گراند سالون UCLA in front of the Kirkhoff Cafe behind Ackerman Union. سپانسر این برنامه Iranian Future Leaders at UCLA هستند. با شماره تلفنی هم که روی صحنه تلویزیون میبینید میتونید در تماس باشید که دوباره این آدرس رو در اختیارتون بذاریم و حتی به وبسایت من هم میتونید تشریف ببرید و کل آدرس رو داشته باشید. برنامه به زبان فارسی است یا انگلیسی؟ در حقیقت به زبان فارسیه، ولی چون تینیجرها هستن به زبان پینگلیش خواهد بود، یعنی هم فارسی هم انگلیسی، چون هر نوجوانان ما هم در حقیقت بدونن. همینطور باشه. خب دکتر آفاری، صحبت بکنیم راجع به اینی که کلن ازدواج و سنت هایی که راجع به ازدواج میشه در ایران چه نوع حال و هوایی میگیره؟ خواهش میکنم. اول گفتید که تاریخ براتون جالب نبود، خواستم بگم که برای خیلی اینطور بود تا زمانی که یواش یواش جنبش جهانی زن آغاز شد و زنها شروع کردن به اینکه تاریخ نویس شدن. دقیقا. و بعد البته دوستان مردمون هم تحت تاثیر جنبش زنان رفتن به تاریخ نگاه جدیدی کردن. حالا میبینیم اتفاقا تاریخ چقدر میتونه جالب باشه. بله، یعنی طریق نوشتارش کاملن. و طریق داستان سرایی که رو نوشتار هست خیلی آدم میتونه ذوق زده بکنه. کاملا همینطوری که میفرمایید. اما در مورد سوالی که کردید، بسیار سوال خوبی است، برای اینکه فکر میکنم خیلی از اوقات وقتی گوش میکنم به برنامه‌های روانشناسی، برام خیلی جالبه که سوالایی که میکنن از شما و یا دیگر متخصصین، به نظر میاد که بیشتر مردم واقف نیستن به اینکه واقعا فرهنگ و سنت ما چقدر متفاوت بوده و ما چه راه طولانی را آمدیم و به خصوص در، شاید بگم در عرض 100 سال گذشته، یک شبه به اصطلاح راه 100 ساله که چه عرض کنم، راه چند هزار ساله رفتیم و خب هیچ فرهنگی نمیتونه یک اینجور تحول عظیمی رو داشته باشه بدون اینکه واقعا یک سری درش تزلزل ها و حتی انقلاب به وجود بیاد. حتی میخوام بگم تا حدودی انقلابی که در ایران اتفاق افتاد ریشه در این مسائل داره. ما مثلا معمولا وقتی راجع به خانواده صحبت میکنیم فکر میکنیم که خانواده یک عنصر بسیار مستحکمی است در ایران قدیم. درسته، خانواده عنصر بسیار مستحکمی است، ولی روابط زن و شوهر روابط بسیار سست و متزلزلی است. علتش هم سه چیزه. یکیش برمیگرده به اون چیزی که بهش میگیم سنت های مربوط به نجاست و طهارت. یکیش برمیگرده به طور کلی مسئله تک همسری و چند همسری و یکی دیگه برمیگرده به اصولا قوانین مربوط به زن و جنسیت که تا امروز ادامه پیدا کرده. حالا مثلا اگه راجع به اولی صحبت کنیم. بله، این خیلی جالب بود برای من، چون من امکان نداشت همچین چیزی هیچ وقت اصلا به ذهنم بیاد که راجع به نجاست یا طهارت صحبت بشه. ببینید، فرهنگ ما یکی از فرهنگ‌های متعددی است که درش مفهوم نجاست و طهارت یک مفهوم خیلی کلیدی و محوری داره. وقتی که میگم فرهنگ ما، منظورم فرهنگ خاورمیانه و آسیای مرکزی. بنابراین اسلام شاملش میشه، زرتشتی شاملش میشه، یهودی شاملش میشه، هندویسم هم شاملش میشه.
در این مذاهب و به احتمال قوی اینا ریشهشون قبل از این مذاهب تک مذهبی به اصطلاح مونوتئیسم که به وجود بیاد، اینا به احتمال ریشه خیلی خیلی قدیمی دارن در فرهنگ ما. در این فرهنگایی که مسئله طهارت و نجاست خیلی مهمه، به طور کلی فکر میکنیم که این مسئله نجاست و طهارت برمیگرده به نیاز این جوامع.